له څه باندې څلورو کلونو راهیسې د کابل او واشنګټن ترمنځ وضعیت په یو نامعلوم او یو برخلیک وضعیت سره مخ دی. که څه هم د دغو اړیکو د رغېدو لپاره وخت ناوخت هڅې شوي دي، خو بیا هم د پام وړ بدلون پکې نه دی راغلی. د افغانستان کنګل شوې شتمني، باګرام هوایي ډګر او همداشان د امریکایي بندیانو مسله د دغو پړاوونو پیچلي موضوعات شمیرل کیږي، سره له دې چې څو ځله امریکایي پلاوی تللی او راغلی دی. خو په دغو پلاوو کې همیش د افغانستان سولې لپاره د امریکا پخوانی ځانګړی استازی هم و. نن را سره په سټوډیو کې د افغانستان سولې لپاره د امریکا متحده ایالتونو پخوانی ځانګړی استازی ښاغلی زلمی خلیلزاد صاحب هم میلمه دی. له ده سره د ده پر سفرونو د امریکا او افغانستان په اړیکو او ګڼو نورو مسایلو باندې خبرې لرو. خلیلزاد صاحب سلام، خوش آمدین. سلامت باشین. خوب هستین؟ تشکر، زنده باشین. سلامت باشین. خلیلزاد صاحب، در این اواخر سفرهایتان به افغانستان زیاد شده. شاید بپذیرین این سفرهایتان شخصی است یا هم کدام پیغامی ویژه واشنگتن هم میارین؟ من خو حال در حکومت امریکا نیستم و چیزایی هم که میگم نظریات خودم است، اما باعث یک کسی که در حکومت امریکا در سالهای زیاد کار کردیم او را مد نظر میگیرم و احساس مسئولیت میکنم و همچنان چون به افغانستان همیشه علاقه داشتیم و در مسائل افغانستان رول داشتیم در 30-40 سال گذشته. حالا اون رول است یا نه؟ رول است، اما رول که از وقتی که سفیر بودم مثلا در کابل فرق داره، از وقتی که نماینده رئیس جمهور بوش بود بعد از حمله 9/11 فرق داره. ما در یکی دو سفر که آمدیم از سر حکومت از من تقاضا شده بود که اگر بیایم و آمدم که هیئت رسمی در او وقت. اما این دفعه که آمدیم این سفر شخصی است و فوکس این سفرم سر رابطه آمریکا و افغانستان، در کجا این رابطه هست، چطور میدانه بهتر شوه، چی قدم های لازم است گرفته شوه برای بهتر شدن این رابطه. بله، یعنی پیام جدید از سوی واشنگتن نیست. این پیشنهاد یا نظراتی که ما اینجا روش بحث میکنم با مقامات پیشنهادات شخص ما است. درست. اگر تو بگویم که استراتژی فعلی امریکا درباره افغانستان چی است و آیا این استراتژی به تغییر نزدیک شده؟ خب او قدر یک رابطه قوی که شرایط منافع اولیای افغانستان و امریکا تقاضاش به نظر ما است، رابطه به اون سطح نیست. برای که پیشرفت برسیدن تو یک رابطه‌ای که منافع اولیای دو کشور ممدش باشه، باز مشکلات وجود داره برای رسیدن به اوجه. این چی است؟ این مشکلات چی است؟ شما با یک نقطه بسیار مهم اشاره کردید. مثلا یک مشکل مهم مسئله بندیاست. امریکایی‌هایی که مثلا در زندان هستن که محاکمه نشدن، معلوم نیست چند امریکایی در افغانستان بندی است؟ 2 امریکایی اول بندی هستن و سیاست آمریکا و خصوصا با آمدن آقای ترامپ و فیصله که اونا کردن، این موضوع اهمیت حتی بیشتر از این که همیشه این مهم بوده که شهروند امریکا چطور رفتار میشه، این مهمتر شده و این بندی ها به فکر یک دردسر برای افغانستان شدن. معلوم هم نیست که چی کار کردن اینا، چی دلیلش چیست، کدام محکمه چی فیصله کرده، سالها که تیر میشه و
از او خاطر این مشکل باید حل شود، به نفع افغانستان است و همچنان یک چالشی شده در رابطه و یک مشکل شده برای پیشرفت بیشتر. پیشرفت صورت نگرفته؟ وعده ها صورت گرفته؟ خب من نمیخوایم که با در نداشتی که بعضی چیزا که مطبوعاتی میشه مشکلات و جایی که کمک کنه ضرر میرسانه. وقت از این نیست که ما دقیق بگوییم که مثلا یعنی نمیخوایم به جزئیات بریم. به جزئیات نمیخوایم در قسم بریم، اما امیدوار هستم که پیشرفت صورت بگیره. در اینجا میپرسم، امریکا تعهد سپرده بود که رحیم افغانی را رها میکنه و یا به قطر باز انتقالش میده در ماه سپتامبر، اما تا به حال معلومات می است که او رها نشده و به دوحه هم انتقال نیافته. خب این نگرانی های هست درباره که افغانستان داشته درباره کسایی که مثل رحیم که شما فرمودین، یک تعدادی از افغان‌ها در گوانتانامو بودن و آقای رحیم رابطه با بن لادن داشت، محتروانش میگن بود. دلایل وجود داره برای اینکه چطور گرفته شده بود و امریکا در گذشته بعضی کسایی که از افغانستان در گوانتانامو بودن رها کردن. اما یک پروسس و پروسیجرش هست. این موضوع هم زیر بحث بوده. بله خیلی صاحب، یک گپ بسیار که برای شاید در فکر بیشترین افغان‌ها بیاید. بله. امریکا تعهد کرده بود، فکر نمی‌کنین که تعهد خود مشکنانه درباره عبدالرحیم؟ ما فکر نکنم که تعهد کرده بوده باشه که در کدام وقت چه وقت. گفته میشد که در سپتامبر باید به دوحه انتقال پیدا کنه. ما در رو جریان شخصا نبودیم اگر طور یک مسئله بوده باشه، اما وضاحت است که چرا این نفر زندانی شده بود. یک مدت طولانی این گپ بوده و فکر نکنم که این نفر یک رول کلان در گروه طالبان داشته باشه. ما این گپ مطرح شده، اما چیزی هم که عرض کردم که امریکایی‌هایی که هستن خدا دلیلش نباشه که از خاطر که این مسئله رحیم مطرح که این دو نفر گرفته باشه. سوال پیدا میشه. مردم افغانستان میگه اگر امریکا به تعهد خود وفا نمیکنه در قبال محمد رحیم، چطور باز توقع داره که بندیایی که در افغانستان به گفته شما بندی است امریکایی‌ها او چطور رها شد؟ دلایلش باید گفته شد چرا بندی است. ما گفتم خدمتتان که اما این اگه خدا کنه نباشه، ما حتی نمیذارم که کسی گرفته شده باشه که ما باز سر امریکا مردم بیگناه را که هیچ کار ضد افغانستان نکردن، کم جرم را نکردن گرفته شده باشه. مقصد من این نیست که افغانستان این کار کرده، اما باید اگر اتو یک احساس شما باید ببینین که سر ازدیاد عدم اعتماد برای پیچیده ساختن موضوع پیشرفت در مسائلی که بسیار مهم هستند، توقع الجنسی هستند، یک اشتباه خواهد بود. بله. اما من فکر میکنم که سر این مشکلات صحبت‌های خوب دوام داره، صحبت‌هایی که میتونه به فکر من یک دروازه را برای پیشرفت باز بکنه. گفته میشد که رحیم باید در برابر امی دو بندی‌ها رها شود. بله. امریکایی که است در افغانستان به گفته شما. بله. حالا اگر رحیم رها نمیشه، این دو بندی امریکایی اگر رها میشه، در قبالش در بدلش امریکا برای افغانستان چی خواهد کرد؟ خب این موضوعات است که شما میتونین طبعا که سوال بکنین، اما بدبختانه من در یک موقعیت قرار ندارم که این مسائل دقیق جوابش بدم. یعنی نمیخوایم که جواب بدیم. یعنی میخوایم اشاره بدم
که اگر بازم مد نظر داشته باشین که من یک نماینده رسمی رئیس نماینده رسمی امریکا جواب نمیتونم این سوالا. حدس ما ای است که تاثیر مثبت خواهد داشت. مسائلی داره که افغانستان هم داره، مثلا مسئله سفرهای کلانای طالبا هست بازشان که برای از که به خارج سفر بکنه اجازه باید از طرف شورای امنیت کمیته طالبا یا امارت اسلامی؟ طالبا افراد بیس افراد داره، نمیگن که تمام اعضای امارت این مشکلات دارن، اما یک تعداد مسئولین امارت به صدها و هزارها زیاد است، اما چند نفرشان این محدودیت داشتن و دارن که باید اجازه گرفته شود. درست. چرا آقای ترامپ یا کمپانی های بزرگ نمیاد در افغانستان سرمایه گذاری نمیکنه؟ خب رابطه قسمی هست که شرایط برای طور سرمایه گذاری آماده نیست. به او کشورهایی که شما رابطه عادی سیاسی وجود داره و موافقتنامه سرمایه گذاری بینشان وجود داره. از او خاطر این یک چیز معقول از این فکر که چرا امریکا و شرکت‌های امریکا یا شرکت‌های امریکایی یا شرکت‌های دیگه کار نکنن در قسمت اقتصادی. و یکی از دلایل از بین بردن همین مشکلاتی که یکی از اهداف مهم سوق الجیشی همین مسئله انکشاف اقتصادی افغانستان به شمول معادن و معادنه که بسیار مهم شده در رقابت‌های فعلی دنیا، مثلا بین چین و غرب، که بوجه چطور آدم برسه. آیا به این مرز سر از این مسئله یکی دو سه بندی که این چیزای بسیار کلان در خطر انداخت، مشکلات از منطقوی که یک رابطه خوب بین افغانستان و امریکا سر از اون چیزا تاثیر مثبت کرده میتونین. چرا از خاطر خب نمیخوایم زیادتر یعنی به اساس گفته شما آیا فکر میکنین که تمام مسئله که به این بنبست رسیده به خاطر دو بندی است؟ فکر میکنم که از عناصر بسیار مهمش است که غلط فهمی نشه. ممکن بر باطون عجیب به نظر میرسه، من به می خاطر وضاحت خواستم، اما قانون مدرسه تا کسایی که امریکایی که خلاف قانون بدون دلیل گرفته میشن وضعش معلوم نباشه با او کشور چی رفتار باید صورت بگیره. جواب درباره از این دو بندی از طرف امارت اسلامی چیست براتون؟ والا ما خود جواب واضح نشنیدیم. چی میگه که هستم رای ما یا نیست؟ یه خب میگه دو نفر است. درست. از صحبت‌های شما تو معلوم میشه جناب خلیلزاد صاحب که افغانستان دیگر برای امریکا اولویت نیست. خب من مقایسه کردم با وضعیتی که عسکر امریکایی بود با او فرق داره، با او رقم نیست. اما این که کسی به این نتیجه برسه چیز امریکا باشه یا جای دیگه که افغانستان هیچ اهمیتی به امریکا نداره اشتباه است، غلط حساب کردن است. و برای افغانستان امریکا هم بسیار مهم است، برای پیشرفت افغانستان مهم است، برای قبول شدن حکومت افغانستان به دنیا مهم است. اقتصاد از نگاه شما با او اشاره کردین مهم است. چیزهای کلانه که سر میز آدم بگذاره که از نگاه منفعت یک کشور فکر کنم که یک رابطه مثبت بین افغانستان و امریکا برای افغانستان بسیار مهم است، برای امریکا هم بدون اهمیت نیست. بله خلیلزاد صاحب، بدون مسئله بندیا امریکا از افغانستان چی میخواه؟ خب مسئله تروریسم جزء موافقه دوحه است که افغانستان در آینده یک جای باید نشوه که از اوجه دشمنای افغانستان، افراد، گروپ ها پلانگذاری دست خاک افغانستان بکنن، تمرین بکنن که حمله بکنن سر امریکا. در 4 سال نتیجه
حتی امریکا میگه، حکومت میگه که نمیادم افغانستان میبینه، از هوا کنترل میکنه. در 4 سال نتیجه تان چی شده که تا افغانستان به مو تعهد خود ایستاده است؟ یک واقعه که شد مشکل به وجود آورد، کشتن زوایری در ایجا. در غیر از او مقامات که مسئولیت این موضوع را در امریکا دارن، در صحبت‌هایی که ما همراهشان داشتیم، رضایت خود در این قسمت در مقابله با خطر داعش که کلانترین خطر است، همکاری و عملی کردن موافقه مثبت میبینن. رول طالبان بازی کرد در اینجا. این موضوع مهم بوده، مهم است و مهم خواهد بود در رابطه و این هم مقابله با داعش، چیزی که طالبان از نقطه نظر خود این چیز میخوان برای خطری که برای دیگاره ها هست و برای امریکا هم این موضوع اهمیت خاصی داره. در بخش مبارزه با داعش آیا آمریکا با امارت اسلامی همکاری استخباراتی داره؟ من نمیخوایم درباره مسائل استخباراتی صحبت بکنم، اما دوباره تکرار میکنم که رضایت خوب از هر دو طرف وجود دارد. درست. آقای خلیزاد، حکومت پیشین یعنی حکومت آقای بایدن بله. همیشه صحبت میکرد در افغانستان از حکومت همه شمول. بله. درس و تعلیم بانوان بله. و همچنان مسائل حقوق بشر. بله. اما در اداره فعلی امریکا که آقای ترامپ در رأس آن قرار دارد زیاد در این مسائل ها صحبت نمیشه. آیا کدام تغییر مثبت یا منفی وجود داره؟ خب ادمنستریشن یا حکومت آقای ترامپ برخلاف حکومت دوره آقای بوش و حکومت‌های بعد از آقای بوش، که آقای بوش یک فکر کلان درباره افغانستان و منطقه داشت که مشکلات از این منطقه که برای امریکا دردسر است، مثلا حمله 11 سپتامبر، ایست که اینا سیستمای دموکراسی نیستن، اقتصاد پیشرفته ندارن، قانون حاکم نیست و آزادی نیست و مثل اروپای که پیش از جنگ دو مشکلات دنیا را مرکزش بود، این منطقه بعد از 9/11 مرکز مشکلات شد. برای راه حل دموکراسی و آزادی و پیشرفت اقتصادی و احترام به حقوق بشر و حکومت قانون است. بعد از 20 سال کوشش امریکا مسئولیت تغییر جوامع منطقه بشون، افغانستان سیستم ادیا و پیاده کردن یک سیستم که در غرب موفق بوده سرش تغییر آمده. یعنی دیگر اداره آقای ترامپ نمیخواهد که دموکراسی رو در افغانستان باید در کشورهای دیگر؟ نه، یا از زور استفاده باید نشه برای از این کار که تو باید یعنی شیوه تغییر کرده. شیوه تغییر کرده. اهداف خوب دموکراسی بهتر است از سیستم‌های دیگه کرده. مساوی بودن حقوق انسان ها، زن و مرد که عقیده قوی است در غرب، مسائل دیگه، اما زور دیگر راه حل نیست. درست. و مردم باید در کشور سیستم خودش انتخاب کنه. امریکا باید این که ما به زور باید دیگران مثل خود بسازیم سیستمایش، او مرکزیت سیاسی را نداره. درست. آقای خلیزاد، در این اواخر گفته میشه که شاید حکومت امریکا بعض افغانها را از امریکا اخراج کنه. بله. و فکر نمیکنین که یک فرصت است و باید با حکومت افغانستان تعامل کنه تا که کسایی را که اخراج میکنه باید اینجا بیایه؟ به نظر شما حکومت امریکا چقدر افغانهای مهاجر به افغانستان اخراج خواهد کرد؟ من نمیفهم، چون مسئله بسیار پیچیده است. گفته نمیشه که چون وقتی که داخل امریکا کسی شد آمده بود، قانونی آمده بود، باز محکمه امریکا هم او رو داشته می باشه. حکومت طبعا
دفترهای اجرایی از خود مسئولیت داشتنی باشن. از او خاطر پیش بینی سخت است، اما یک تعداد افغان‌ها حتما پس از امریکا بیرون خواهند شد که با طالبان اگر پس به افغانستان روان میشن طبعا باید ما موقع افغانستان او باید صورت بگیره. درست. میایم به مسئله دیگر که بسیار مهم است. امریکا رئیس جمهوری فعلیش بارها بعد از به قدرت رسیدنش یاد میکنه. مسئله باگرام است. آیا امریکا برای گرفتن باگرام کدام استراتژی مشخص داره؟ آیا اون نظامی است یا از چینل های دیپلماتیک و یا میخواهد با همراه یکجا با حکومت افغانستان برای کار در باگرام یک استراتژی را معرفی کنه؟ خب شما صحبت‌های رئیس جمهور ترامپ شنیدین و درباره اهمیت سوق الجیشی باگرام صحبت‌ها صورت گرفته. همچنان باز وقت نگرانی‌های هم بوده که دشمنای سوق الجیشی آمریکا از باگرام به ضد امریکا استفاده نکنن. خطر عزیز که یا استفاده کردن یا خواد کنن یا امکان داره که این کار صورت بگیره. دیگه ایست که آیا باز وقت شرایط میایه که پیش بینی شده بتانه یا نتانه که به نفع امریکا و افغانستان باشه که همکار باشن از نگاه سوق الجیشی و باگرام هم در او رول داشته باشه. این مسائل است که میشه در بحثا و ملاقات ها و نگوشیشن ها رسمی در قسمت اقتصاد، در قسمت سیاست، دیپلماسی و در قسمت مسائل امنیتی دو کشور روش بحث بکنن، یکدیگر نقطه نظرش خوب درک کنن که دلیل چیست، آیا راه دیگه برای حل مشکل است. در به یاد خود ما هست که در دوحه وقتی که ما با طالبان مذاکره میکنیم و شخص ما در اونجا بودم که در ابتدا یک چیزی که گفت مطرح میشد عکس العمل بسیار منفی می بود که نه هیچ امکان نداره که ما این کار قبول کنیم، اما با طریقی بحث می چرا این چیز تقاضا میشه یا خواسته میشه، دلیلش چیست، مشکل چیست، راه حل چیست، به یک موافقه باید بالاخره میرسیدیم. گپی است که این بحثا هنوز شروع نشده، یعنی وجود نداره. وجود داره که از راه گفتگو مسئله باگرام چون که برای آقای ترامپ بسیار مهم است حل شود؟ چرا نه؟ بهترین راهی است که همه مسائل از راه گفتگو، از راه نشست، از راه مذاکره عناصر مسئول دو طرف بشینن. ما در طالبا پتانسیل میبینم که بسیار مسائلی که پیچیده و مشکل از نگاه نقطه نظر طالبا باشه و از راه مسائل حل شود که مورد قبولی هر دو طرف شده بتانه. بله، شما حتما گپای اعضای امارت اسلامی رو شنیدین که آنها میگه که ما یک بلست خاک خود برای کسی نمیدیم و ما یک عسکر نظامی رو در افغانستان نمیپذیریم. بله. در این چوکات ممکن است؟ خب دادن یک بلست دادن با چه معنا است دادن؟ آیا یک خارجی که یک اولیه در افغانستان میخره دادن یک بلست زمین است به خارجی ها که او صورت میگیره؟ حضور نظامی رو هم میگه که ما قبول نداریم. خب آیا که سفارت که میخواهد حالا با امریکا در اینجا داشته باشه، حتما او سفارت امنیت کار داره و در موافقه که ما کردیم در بحثایی که داشتیم دیپلماتیک قبول داره و بار بار روز دوم که امریکا از افغانستان رفت آقای مجاهد گفت که ما قبول داریم که امریکا به صفت یک دوست بیاید. خب بیاید که بازو چطور آمده میتونه امریکا؟ او را باید درک کنیم، نه که آیا امریکا میتونه که امنیت خود
با در نظر شرایط که فرق میکنه. اگر خطر تروریسم زیاد باشه که امریکا خب اگر مردمش باشن میخواد که مطمئن باشه از نگاه امنیتش. ما در بسیار سفارت‌های خود مرین امریکا وجود داره. خب وقتی که میگن یک عسکر خارجی امکان نداره داشته باشه، هدفشان ممکن چیزی هدف در اونجا نظامی است. خب مرینز نظامی هستن و دفاع میکنن از سفارت وقتی که خدای نخواسته خطر. اما او شاید در هماهنگی باشه. خب این که به زور بیاید نه به زور خلایده گپ است. شما وضاحت ندادین. نه ما میگم که هر چیزی که میشه خوب است به اساس تفاهم، به اساس مذاکره، به اساس ما یک تاریخ داریم که تانستیم مسائل بسیار پیچیده را که یک وقت ممکن مورد قبول یک طرف یا دیگر طرف نبود، بالاخره مورد قبول شد، موافقت شد، امضا شد. پس اینطور باید موقف اشتباه خواهد بود گفته شود که نه از راه مذاکره این موضوعات حل شده نمیتونه. بله. خلیزاد صاحب، استراتژی فعلی امریکا در قبال افغانستان چی است؟ خب افغانستان یک مرکزیت که در استراتژی امریکا داشت حالا نداره، اما افغانستان هنوز مهم است. حال ما در یک موقفی هست کشور که مشکلاتی که وجود داره، مشکلات که بعد از 20 سال جنگ، موافقتنامه دوحه، باز چیزی که در اونجا پیش بینی شده بود که عملی صورت نگرفت نظر به دلایلی که حکومت وقت به جایی که دو طرف به موافقه برسن تیت و پاشان شد. اشتباهات از طرف درباره انصنفیتان صحبت میکنه. درباره انصنفیتان صحبت میکنه. و تیم شان که اشتباهات زیاد کردن، پافشاری زیاد بود که رئیس جمهور تا روزهای آخر بمانه بایس رئیس جمهور در بعد از که موافقت صورت میگیره که طالبا مسائلی که اردو چطور مشکلات پیدا کرد حساب امریکا یا تحلیلشی بود که اردو میمانه، امریکا موافقه امضا کرد که حکومت که کمک‌ها را دوام میده به اردو. و حتی چند روز پیش از این که تغییر به در یک حکومت مشترک در پرنسیپ موافقه صورت گرفت و باید یک لوی جرگه خرد صورت میگرفت. درنو لیدونکو اوس هم لاندې تمه لرو. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. د افغانستان سولې لپاره د امریکا متحده ایالاتونو له ځانګړي استازي ښاغلي زلمي خلیلزاد سره زموږ بحث دوام لري. خلیلزاد صاحب، این تفاهمات در کجا صورت گرفته بود؟ این در سند دوحه موجود بود؟ این سند دوحه خب پیش از مذاکره. بله همین صحبت ها را که شما کردید که باید جرگه شود و این با در روزهای آخر حکومت بالاخره حکومت موافقه کرد که حاضر است چوکی را خالی کنن به حکومت که از طرف روش موافقه کنن. تا یک مدت زیاد موقف حکومت این بود که طالب بیا مثلا مولا برادر عبدالله دوم شود، دکتر عبدالله را و جزئی حکومت شود، در حالی که موافقتنامه دوحه میگه یک حکومت نو باید ساخته شود به اساس مذاکره و قبولی هر دو طرف اطراف افغان. اشتباهات صورت گرفت به فکر من از طرف حکومت گذشته، از وقت استفاده نشد. اول خب امیدواری بود که اگر بعد انتخابات امریکا حکومت بیایه، آقای بایدن برد انتخابات، که این کارهایی که در دوره آقای ترامپ شد روز کنار بگذاره. یعنی اشتباهات صورت گرفت. اما چند روز پیش به اساس پیشنهادات طالبا و به اساس مجلس‌هایی که در کابل صورت گرفت بین کلان‌ها موافقه به شد که حکومت حاضر است آقای غنی که ترک کنه و یک هیئت عالی رتبه را روان بکنند که بشینن با طالبا فیصله بکنن تشکیل یک حکومت مشترک. بله خلیلزاد صاحب، شما حکومت پیشین در گفتگوی دوحه شریک نساخته بودین. غلط است، بیخی غلط است. 100% غلط است. مستقیم، هدف مستقیم است در تفاهم‌نامه دوحه. بله
اول خو شما میفهمید که وقتی که امریکا فیصله کرد که از راه سیاسی مشکل باید حل شود، حل نظامی نداره. ما که انتخاب شد که قسمت اول بود یک توافق بین امریکا و طالبان سر موجودیت اردوی امریکا در جنگ بین طالب و امریکا مذاکرات صورت بگیره. در اون دوره رول ما این بود که بین کابل و دوحه میرفتم و میامدم که او چی میگه ای چی میگه تا دروازه برای مذاکره مستقیم بین افغانا حکومت و طالبا وقت صورت بگیره که گرفت که بالاخره موافقه شد. جزئیات پنهانش هم دکتر صاحب عبدالله و دکتر صاحب عبدالله گفته با من بود که ما کلش در دیجان بودیم خواندیم و همچون و دکتر اشرف غری حتی جزئیاتی که در امریکا پخش نشده هنوز جزئیات محرم او هم بود در مسائل دیگهش که خود مطبوعاتی هست او که موافقه دو چی میگه این صورت گرفت. موافق نبودن مثلا سری مسئله حکومت نو آقای اشرف غنی مخالفت میکرد با این کار. درست. خیلی زیاده اگه او تو بپرسیم در 48 ساعت اخیر جمهوریت چی گذاشت و نقش شما چی بود؟ در 48 ساعت آخر پیشرفت از یک طرف پیشرفت زیاد صورت گرفت از نگاه سیاسی، از طرف دیگه پیشرفت زیاد از طرف طالبان در میدان جنگ هم صورت گرفت که دو تا با یک دیگر رابطه داشتن که نتیجه شد که حکومت آقای غنی با کلانای دیگه آقای کرده دکتر عبدالله دیگه نشستن که باید حکومت نو ساخته شد. این پافشاری که اونا بیاین طالبا بیاین جزء حکومت فعلی شون به جای یک حکومت نو مثل که در دوحه قرار داده شد و برای یک هیئت روان شد. مسئله دوم این بود که طالب قانع شود که نبیاین به کابل داخل نشوند. این قانع شدن؟ قانع شدن و گفتن به امریکایی‌ها که چون از کابل بسیار سر ما فشار بود، اشخاص مهم که ما تماس میگرفتن، که قوای نظامی ما تماس میگرفتن، که طالبان تماس میگرفتن، ترشانی بود که شوک بیای چی خواهد شد در کابل، مسئولیت امنیت کی خواهد گرفت، چون قوای امنیتی که بودن تیتو پرک شدن و طالبان گفتن به امریکایی‌ها که شما که میگن ما نریم کابل، مسئولیت امنیت کابل کی میگیره؟ گفتن خیلی شما بگیرین. یعنی با جنرال امریکایی اینا گفتن که خودت مسئولیت کابل امنیت چه بگی. او گفت که جنرال مکنزی که من این مسئولیت ندارم، رئیس جمهور از من تقاضا نکرده که من این کار کنم و من یک عسکر تعدادش بسیار معدود سال در افغانستان و اونا پلیس کارش بلد هم نیستن. پس نتیجه شد که طالب درآید. درست. خلیزاد صاحب گفته میشه که امریکا فضای افغانستان اشغال کرده در وضعیت فعلی. اشغال لغت درست نیست به فکر من، ما قدر قوایی نداریم. اگر بگیم که حریم هوایی افغانستان نقد میکنه برای دفاع خود، برای جمع معلومات و برای گرفتن حمله یا پلانگذاری برای حمله را او را استعداد خود داره و تکنولوژی امریکا بس و او قسمت رسیده که اگر می تکنولوژی را امریکا که آل داره پیش از 9/11 می داشت ممکن 9/11 صورت نمی گرفت و حمله امریکا حتی باز چطور در امریکا در داخل امریکا بالای آقای ترامپ حمله میشه؟ اوتر حمله ها یک نفر دو نفر در جای صورت من میم یک تشکیل شده تمرینش یک کمپ ها بود به گفته معلومات امریکا پسانه ها که معلوم شد صدها هزاران نفر در تمرین ها بود. کوشش شد چند بار که بن لادن زده شد وقتی که پیش از 9/11 تکنولوژی او رقم نبود که همیشه ببینه که در کجاست و از دور با دیدی که همیشه در سر از اون منطقه باشه فایر کنه از سر. یعنی شما تایید میکنین که امریکا فضای هوایی افغانستان را نقد میکنه؟ من میگم که در بسیار ممالک تو یک گپ هست. به اساس کدام قانون؟ قانون حق دفاع از خود. اجازه داره امریکا؟
اجازه حق حیاتیش است که افغانستان حق کدام داره حق؟ که میخواد بیاید در فضای افغانستان در حالی که حکومت افغانستان میگه نبیار نکن. نه اگر به ضد افغانستان بخواین چیزی، اما اگر افغانستان هم باید در موقفی به فکر من قرار نداره که بگه ما تمام این چیزها را کنترل کرده میدانیم، یا میتونه یک موضوع بحث باشه. درست آقای خلیزاد، حالا خب بس رابطه هم نیست حتی نرمال دیپلماسی بین یعنی غیر قانونی میای هوای افغانستان من نقد فکر نکنم که به نام دفاع از خود او را غیر قانونی گفته قانون بود. با اساس کدام اصول بین دول؟ بین دول یکی از پرنسیپ های اساسی ملل متحد، شورای امنیت است که کشورها حق دارن از خود درست دفاع امیر میپذیریم. آیا اگر امارت اسلامی افغانستان بله. طیاره بی پیلوت داشته باشه به خاطر دفاع از خود امریکا اجازه خواهد داد که طیاره‌اش بالای سر امریکا بگرده؟ اجازه خو علیحده گپ است. تو حق دفاع را داری. یک کس دیگه میگه تو من نمیمانم که از خود حق خود دفاع به این رقم کنی و از او را در مقابلش صاد میشم. یعنی افغانستان زور نداره و امریکا هم به زور خود استفاده کنه. خطر نیست متوجه از یک کدام گروه در امریکا نیست که سر افغانستان. امارات میگه که در افغانستان هم نیست. خب اما میگه که ما اجازه نمیتیم کسی را، و هیچ وقت اقلا به من نگفتن که ما 100% گفته میتونیم که در تمام اراضی افغانستان کسی نیست که این کارا را فکرش نداشته باشه. فکر کنم که کلانای طالبان مردمای جدی هستن، حقایق میفهمن. باید این مسائل مطبوعاتی را از مسائل حقایق درست فهمید. باید فهمید. بس مدل فعلی حکومت افغانستان برای تضمین آینده افغانستان کافی است؟ خب به فکر من ما سر مسائل داخلی صحبت نکردیم. خب اول حکومت افغانستان باید مسئولیتش به مردم افغانستان است از عملکرد اولتر، و اگر در خود افغانستان موفق باشن در خارج هم تاثیر خود داشته می باشه. مشکلات وجود داره در اینجا. ما به خصوص در قسمت تعلیم، مثلا تعلیم دخترها بعد از صنف 6 که بتونن به مکتب برن، من شخصا هم درست فکر میکنم به نفع افغانستان نیست و برای شهرت طالبا در دنیا هم رول منفی داره. و من در گفتار و صحبت‌های خود با اونها همیشه این مسئله را مطرح کردیم. همچون در بحث‌های ما در دوحه که صورت گرفت جز موافقت نامه نبود، اما در پهلوی موافقت نامه ای که خانم‌ها حق تعلیم تا دکترا داشته می‌باشند. آقای شهاب‌الدین دلاور گفت که اجازه داره. و تعداد دیگه‌شان هم مجالس بسته، مجالس باز یک مسئله هست. خلیزاد صاحب، اداره ترامپ یکی از حامیان قوی پاکستان به خصوص نظامیان پاکستان است و سفرهای اخیر نظامیان پاکستان به امریکای ایره شاید مردم میگه که به این دلالت میکنه. اما شما یکی از کسایی هستین که یکی از منتقدین هستین بالای پاکستان. فکر میکنید که علت حمایت اداره ترامپ از پاکستان چیست؟ خوب، حکومت پاکستان خصوصا نظامی هایشان ایره باید افغان ها درک کنن، ماهرانه خود اتو جلوه میتن که همکار است. در حقیقت چیست همکار است؟ خب امتحانش جدی صورت نگرفته و همکاری هم میکنن در مسائلی که امریکا ازشان تقاضا بکنه. ماننده مثلا در مسائل شرق میانه در مجالس اشتراک میکنن به طرفداری از سیاست امریکا. آقای ترامپ کاندید کردن برای جایزه در مسائل کانتر تروریسم کمک میکنن.
شخص ما سوالایی دارم درباره اینکه چقدر میشه اعتماد کرد، تاریخ چی را نشان میده. امریکا و پاکستان یک تاریخ رابطه زیاد دارن، خصوصا در مبارزه افغانستان. و حالا که میبینیم در جنجالایی که بین افغانستان و پاکستان هست و ما یک نمره خوب میتونم مسئولین افغانستان که عاقلانه و شارانه رفتار کردن در این باره و قدم‌هایی هم که در چند روز آخر گرفته شده معقول بوده و خوب بوده. افغانستان و پاکستان به نفع دو کشور است که رابطه خوب مانند داشته کدام باشد. اقدامات افغانستان جواب داد در برابر حمله هوایی پاکستان بالای افغانستان؟ آن برها جواب حق دفاع از حق هر کشور است که از خود حق شما دفاع اقدامش ستایش میکنید؟ ستایش معقول است که یعنی خلاف کدام قانون بین المللی یا رسم و رواج بین المللی نیست. در مذاکراتی که بین پاکستان و افغانستان صورت گرفته، چی در عربستان در چند روز گذشته و یا چی ترکیه و یا در قطر یا کوشش‌های امارات، همیشه که ما شنیدیم از دوستایی که موقف طالبان معقول، حکومت افغانستان معقول بوده، خوب تشریح داده شده، پیشنهادات برای حل مشکل مشوره دادیم کدام وقت؟ نه، از من هم مشوره خواسته شده و نه ما مشوره دادیم، اما متوجه هستم و فکر کنم که طالبا میتونن هرچی بهتر چیزایی را که پشت پرده میگن به یک رقم بسیار خوب و قابل تعجب، بعضی از این کار طالبا تعجب کردن که چقدر با فهم و با ماهریت پیشنهادات دیپلماسی میکنن که خب بعضی فکر میکنن طالب خیانه این مسائل قدر چیز ندارن. اما فکر کنم که میتونن اینا آدم گفت بدون از اینکه طرف گرفت که اینا پیشنهادات عملی معقول برای کمی مشکلات پیش کردن، حتی قبولی که چطور یک عنصرهای خارجی بتونن ببینن که کی عملی میکنه کار خدا نمیکنه. در این پیشنهادات معقول صورت گرفته و امیدوار هستم که این مشکل کمتر شود. اما هدف برای ما روشن نیست شخصا که هدف پاکستان چیست. حل این مشکلات است که مشکلات تی تی پی مثلا، یا حل که عملی و منطقی باشه، یا ای که مسئله دیگه است که نگاه کردن افغانستان در مشکلات داخلی یا در مشکلات منطقوی یا ضعیف ساختن، عدم داشتن یک حکومت قوی، سوالا است. من نمیگم که هدفشان این گپ است، اما سوالا است. چون پیشنهاداتی که میشه باز تا خارجی که با من صحبت میکنن مسئولین میگن خود طالبان خود پیشنهاداتی بسیار معقول دارن. درست. درباره پاکستان به حکومت آقای ترامپ مشوره دادین؟ باید بگیم اونا کل در جریان هستن که نظریات من چیست. میتونم همین رقم بگویم، یعنی که هیچ کس در تاریکی نیست که خلیلزاد چه فکر میکنه و نظریش چی است. آیا فکر میکنید که اداره آقای ترامپ پاکستان را نمیشناسه و یا پاکستان میخواد که از طریق پاکستان به اهداف خود برسه؟ خب یکی پاکستان بسیار ماهر است در طرز تعاملش با امریکا. نظامی هایشان تجربه زیاد دارن، دوستی هم، رابطه های دوستی هم هست با شراکت هایی که در گذشته بوده. طالبان بدانن گرچه فرق میکنه، کلچر افغانستان کمی فرق داره از کلچر اونها. نمیخوام منفی درک کنم مردم که من چیز منفی درباره کلچر اونها میگم، نه. اما هر کشور از خود یک طرز العمل، یک
کلچر دیپلماسی هم فرق میکنه. درست. اگر اینو اما بپذیریم. میبینیم پاکستان ماهر است. امیر باز سوال میکنم خلیلزاد صاحب پاکستان ماهر دی که در ترامپ اداره ضعیفه ده؟ نه پاکستان ماهر دی ما به نظر او که هم اوس په حکومت که وای او تا پاکستانیان ما هم راغلی و چې ما دا کار کوو تاسو لپاره دا کار کوو ما ولی نه اما در پایین زمان کیدای شي حکومت نشي کولای دا مطبوعاتي وکړي هغه چې دوی په عمل څه به وکړي باید هغه ته توجه وکړو ځکه موږ هم صبرم باید ورته وکړو صبرم باید ورته وکړو صبر امتحان باید وکړو او زما په نظر بالاخره دا څه به وشي معلوم نه ده طبعا اوس تر اوسه پورې پاکستان امریکای د پاره د همکاري وعده ورکړې ده او عملی هم کړې ده. صحیح اوس کراسو د کابل و اسلام آباد اړیکو ته در وضعیت فعلی روابط چه نوع میبینید و راه حل برش چی پیش بینی میکنید؟ بین طالبان و افغانستان و امریکا با پاکستان از یک نقطه بسیار پیچیده است، یک تاریخ است و باید افغانستان کوشش کنه که او تاریخ تکرار نکنه که پس جای پاکستان و افغانستان برسه. پاکستان هم این مسئولیت داره که افغانستان هم به طرف ببره که سبب دردسرای کلانتر پسانتر شد. مثلا بعد از جنگ سرد، شروع جنگ سرد ببخشید، بعد جنگ جهانی دوم، چون بین پاکستان و افغانستان مشکل دیورند بود، افغانستان نشناخت سرحدی که اراضی که پاکستان کنترلش از بریتانیا گرفت. اردو میخواستن که غرب نزدیک باشن، هم پاکستان هم افغانستان هر دوش هیئت‌ها روان کردن به واشنگتن. او اسناد خیلی عمومی شده که حضور اعلیحضرت ظاهرشاه هم روان کرد یک تیم در اونجا. امریکا گفت که اگر پاکستان میخوایم همکار ما باشه، شما باید مشکل سرحدتان حل کنین که ما بتوانیم که شما هم همکار سوق الجیشی باشیم، چون پاکستان از شما که پیشتر آمده و ما موافقه کردیم. افغانستان هیچ نشد این موضوع، چون وقتی که اصلی امریکا با پاکستان آمد، حکومت او وقت افغانستان گفت که ما مسئله کار داریم با اتحاد شوروی بالاخره گرفتن است و او ابتدای کاری بود که اتکای افغانستان از نگاه نظامی زیادتر شده رفت و او تاثیرات سیاسی خودم در داخل افغانستان پیدا کرد و بالاخره خب میفهمیم چی شد. بله. و من میگم به افغانستان و به نفع پاکستان میست که دوباره یک تکرار او مشکلات او وقت شود که اوضاع به طرف بره که به ضرر افغانستان و به ضرر پاکستان باشه. راه های حل از نگاه TTP من گفتم که پیشنهادات طالبان معقول و خوب به نظر میرسه از شخصی من و همچنان برای مشکلات دیگه مثلا آب مشکلش هست، مشکل خط فرضی دیورند و فرضی است، مسئله تجارت افغانستان است که پاکستان باید مسائل تجارت مثلا با مسائل اختلافات سیاسی ربط نده. با وجود از گذشته که بهتر حکومت فعلی افغانستان درباره این مشکلات تجارتی توانستن ادارهش کنن که مشکلات اقتصادی افغانستان بسیار بالا نره. درست. و مسائل دیگه هم هست که نمیشه روش مطبوعاتی صحبت کرد. برای هر مشکل راه حل است. درست. در این اواخر در پاکستان از قماندانا و بزرگای داعش کشته شد. بله. و کشته شدنش شما یک خبر خوب دانستین. بله. این در اونجا چطور زندگی میکنه؟ کی حمایتش میکنه؟ چطور میگرده؟ یعنی در این شک نیست که عناصر داعش هستند در پاکستان. کی حمایتش میکنه؟ این که کی حمایت میکنه این مسئله استخباراتی است که حکومت خود امارات اسلامی میگه که پاکستان
نه خب این که استانداری خب اونا هم رد نمیکنن که باز عناصر از طرف وقتی بازش خب میگن که وقتی که افغانستان سرشان فشار آوردن گریختن از افغانستان اوجا رفتن. ممکن باز در افغانستان به این فکر باشه که پاکستان از اینا حمایت میکنه. یک راه حل که برای موضوع هست به فکر ما از نگاه دیپلماسی است که هر دو طرف با یک دیگه موافقه کنن و فکر کنم که ممکن است که ما چون شدیم که افغانستان سر از این موافقه بکنه و او است که هر دو کشور هیچ کسی که خطر به او کشور دیگه نباشه اجازه ندن که در اراضیش فعال باشن از نگاه تمرین برای حمله، از نگاه جذب اعضای بیشتر، از نگاه جمع پول. این یک موافقه که بتونه یک قدرت سوم او را ببینه که عملی میکنن این موافقه را یا نه، یک راه معقول است. و ما چند دفعه پیشنهاد کردیم و فکر میکنم که حکومت افغانستان را پذیرفته باشه یا بپذیره. بسیار کوتاه میپرسم چون وقت شما کم است. اگر بپرسیم که آقای ترامپ با ملا برادر صحبت کرده بود، صحبت‌هایشان درباره چی بود در زمان مذاکرات؟ در زمان مذاکرات در مسائل چیز بود، مسائل موافقتنامه که پیشرفت نهایی شده بود که صورت گرفت صحبت. در حکومت فعلی گفته بود که صرف ملا برادر را میشناسه، دیگران را میشناسه یا نه؟ من در آقای ترامپ در این قسمت صحبت نکردیم. حتما بریف میشن درباره افغانستان و شخصیت‌های درجه اولی. گروه‌های در مقابله با امارت اسلامی افغانستان از خارج در افغانستان بعضی وقتا نشست‌ها میکنه، بعضی وقت جلسات می‌داشته باشه. این جلسات و این نشست‌ها را چی نوع می‌بینید؟ خب از یک نگاه افغان‌ها و این افراد حق دارن که نقطه نظر داشته باشن. اگر فرق داره نقطه نظرشان از نقطه نظر طالبان، حق هر افغان از افغانستان که در جای دیگه. اما نظری شخصی من است که جنگ راه حل مشکل نیست. افغان‌ها به قدر کافی از جنگ صدمه دیدن. مشکلات کلان افغانستان مشکلات اقتصادی است، مشکلات پیشرفت است، امنیت است، مشکلات داخلی است. باید افغان‌ها با هم همکار شوند. از این چانس صلح که آمده، آرامی که تا اندازه است که یک چیز مثبت است. 200 نفر رو تقریبا کم و بیش کشته و زخمی میشدن. پس افغانستان رو به او طرف بردن قدم مثبت نیست. آخرین سوال په توګه باندې کاغلی خالیزات د افغانستان راتلونکي 15 کاله څه ډول ویني؟ 15 کاله د پیش بینی خو اسانه کار نه ده. امید د ما ده چې د اقتصادي ستونزې چې دي پیشرفت وشي. اوس هم ښه کارونه جریان لري کیږي او همچنان زما امیدواری ده چې یو قانونی چارچوب د آینده دپاره د سیستم دپاره یعنی اساسي قانون از غونډې جوړ شي چې نه یوازې طالب و ملایان پکې د فیصله حق ولري، چې هغه خلک چې افغان دي د ولس جز دي هم خود ځان په دې کې وګوري او په غټه فیصلې دوی هم د نظام طولانی مدت دپاره څه به وي، آیا شورا به ولري، انتخاب باید د لارې دا شورا منځته راځي. داسې اساسي مسایل باندې یو اجماع، ملي اجماع منځته راشي. دا د ما بر علاوه د تعلیم مسئله امید مې همدا دی. د افغانستان سولې لپاره د امریکا پخوانی ځانګړی استازی ښاغلي خلیزات له تاسو یوه نړۍ مننه. کور مو آباد. سلامت اوسئ. مننه تاسو نه. کور آباد. مننه. کور آباد. درنو لیدونکو زموږ د نن ځانګړی بحث په همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا د خدای په امان.